बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मस्त शायद तूफान शुमार दा एक नव वीडियो खुश आमदीद लेकिन दोस्तों बाद ज़िम्मा तस्मीम गिरफ्तार के शुमार दोबारा ऑनलाइन अर्निंग मालूमात पे दोस्तों अगर तो मैंने ऑनलाइन अर्निंग بسیار زیاد رها و جد که شما در هفته یا در روز هر چقدر وقت اضافه کردین شما او را مصرف کنید برای اینترنت شما زودتر کمیتین پول دست بیارین و این بسیار خوب اپورتونیتی است برای جوانان از ما که اونا میتونن از این طریقه که در پالوی کار خود در پالوی استادی خود از این طریقه شما میتونن یا خوب سه ارنینگ داشته باشین دوستا سر که نگه چاهی که مثلا در پاکستان زندگی اگر شما من آنلاین ارنینگ رو قدم میلین اگر شما مثلا از ویدیوز می استفاده کنید شما کو کار بتونین دین تو خیلی اگر مو مکسیم مینیمم اگر ارنینگ داشته باشه کم سے کم ارنینگ داشته باشه که $100 के साथ आता شما पैसे بدر نمیتونین $100 برای شما که بسیار زیاد مشکلات رو حل میتونه از خاطر بس ما ویدیو رو کردم چرا که ما مشموری بیگنر بودم از این خبر نبودم و صرف از خاطر ازی که من از مطلب یک رواج بد وجود داره که اگر مو دروغ غیبت وغیره باشه شما تو نستم اول قدم زون فراش نه که زیاد خوش داره لیکن اگر معلومات کاری باشه اگر از معلومات از مو از تو از موضوع کس مشکل حل میشه بس ما وقتا وقت دیگه نموگی خبر ندارم چرا که اون خیال شاید اون از بالتر میشه وغیره وغیره صاحب میره وظایف فالتو را برای ذکر مو ختم کنی خب فعلا من ویدیو رو ان انشالله شما میتر پیغامات پیش فورورد کنید تا مو یک طریقه آگاهی که سمن سایدز مو زیادتر شونه بهترین اپشنی آنلاین ارنینگ که ما خود خوش ما زیاد ویه که شما مجبور دگو کار نیست شما هر کار را شوق داره نمو شوق را شما میتونید در بیزنس کو تبدیل کنید اگر شما فوتوگرافر اگر شما مثلا آرتیست هستین اگر چیزای نقاشی میتونید اگر شما دیزاینر اگر شما اگر خوب رایتینگ اسکیل دارین ایسه نوشته میتونید شما استوری نوشته میتونید بسیار زیاد کسته اینا بسیار خوب است شما مو خوابی خمو وقت اضافه خرج شما کسته میتونید از اون طریقه خوب سه ارنینگ و اینکم داشته باشین دوستا اگر شما از پشت آسان طریقه زی بگردن که کدام راش بسیار زیاد آسانه که موضوع طریقه ارنینگ پیدا کنی شاید باز کساش دوباره یوتیوب شندشین بالکل یوتیوب کسا یک بهترین گزینه یک بهترین آپشن بود که شما از طریقه میتونید ارنینگ داشته باشین آنلاین لیکن روز در روز که ایسا پالیسی یوتیوب در سخت شده رهیه تا چند سال پیش که ایسا خالی هر کس که من یوتیوب ویدیوز اپلود میکرد بازو کی زیاد بیننده پیدا میکرد و مونتایز میشد ویدیوز بله زود اگه تبلیغات میومد که زود طریقه اونار پیسه داده میشد لیکن وقتی که دید اینا که هر کس خاصه نخواسته یا هر کس کی بخواه مثلا آلتو فالتو ویدیو جمع کرده من از اینترنت انداز نه که بسیار زیاد ویدیو فالتو من از پور بوده خب از اون چیکار کرد کم پالیسی رو سخت‌تر که درافت که هر کس من چینل اگر 10000 ویو داشته شه از بعد میتونه اینا ویدیو مونتایز کنه بله تبلیغات داشته از بعد اون میتونه ارنینگ داشته شه که 10000 ویو مقص چندان تارگت زیاد سخت نبوده که اورم مود آسانی میتونست اچیو کنی لیکن فی الحال که نو پالیسی یوتیوب اینه که هر کس که میخواد مطلب از طریق یوتیوب ارنینگ داشته شه اونا باید که من چینل کو 4000 ساعت ویدیوش باید ویوش نه و بعد من چینل کو حد اقل 1000 سابسکرایبر باید داشته شه که این چیز ویدیو یوتیوبرز مور بسیار زیاد خونجگر که در دوستا تو من یوتیوب سالانه یا ماهانه تو لاکا هزارا دلار نفر از طریق یوتیوب اینکم داره لیکن من از یک چهار بچه از یک نو خبر شده اونا اگر من از یک قدم رشته بزنی پلیسی های ازی کسته در او کسی نار خونجگر که در یه چرا که کم مشکل تره چرا مردم از ما یوتیوبر کمتر داره اگر می تاس به نظر من فیسبوک بودی بسیار زیاد آسان تر چرا که نوجوان از ما من فیسبوک فعال تره نسبت به یوتیوب خب فی الحال چرا که دوستا منظور از این ویدیو چیز خلا و منظور از کبایز من چیز خلا دوستا یک چهار بچه از اگر من تکنولوژی یا من مثلا مختلف راههای اینکم نداره و نو قدم اشتر یا شما باید نار سپورت کنین دزی پسند میگن که برای شما درخواست ما کی سابسکرایب ما یوتیوب چنل منه پیجا منه گروپ شما در میگن که نفر درخواست نه که باید یوتیوب چنل ما سابسکرایب کنین و از دو جمله ما خودم هستم که یوتیوب چنل ما سابسکرایب کنین چرا که تا 20 فروری 2018 یک تارگت داشته که به 1000 سابسکرایبر و 4000 ساعت که باید ویدیو اسمو ویو شنه تا که ما بتنی برای مثلا کسا از او پیشتر بره اگر بنید 12 ما مثلا نو پالیسیز از 20 فروری 2018 بعد اینا کس اپدیت میشه اگر شما منی ازی 12 ما مو تارگت خوب پرانه میتونیم باز وقت چیکار میشه یوتیوب اکانت میتونه امکان داره بند شونه صرف نیچز کاست ما یوتیوبر صد به ذات خونجگر که داره یه درو خب از دوستا منظورش که باید من انمیه که شما باید اونا را سپورت کنید صحیح امروز مو یوت از ما که صد سپورتش ما ضرورت لیکن دوستا بله اسکرین هم دو ذات کار آسان نیست صحیح
یک نفر اگر برایش معلومات میده، یک نفر اگر شما را انترتین، شما را خنده میده، دن اینا در نظر من حق داره که شما مثلا برین یک دانه سابسکرایب کنین. از یک سابسکرایب کردن شما نه بیل اینترنت زیاد میشه نه بیل بجلیش زیاد میشه، لیکن از خاطر یک سابسکرایبر شما و نفر بسیار زیاد کمک میشه. دن شما باید برین اون رو سابسکرایب کنین. اگر شما گو یوتیوبر هستید، شما این ویدیو رو تا تای ویدیو من کامنت شما یوتیوب چنل کو لینکس بدید، ما خودم رفته اول سابسکرایب نمو. بعض از دوستان درخواست داریم که برین یوتیوب چنل را سابسکرایب کنین، صرف از این خاطر که تو دوستا اگر اینا تازه قدم است شما باید اینا سپورت کنین، چرا که بخای نخای صبح شما منیم زیرا آمدنی هستین. دوستا زمانی بالکلینگ در نظر ما ختم شده، شما امروز از داو خورده و زیاتر مو تکنولوژی استفاده نه. شما اگر یک دونه بیکری دارین، یک دونه دکان نایی دارین، اگر شما مثلا اگو ریزا بیزنس هم دارین، برای شما کو برای شما یک وبسایت ضرورت دارین یا مختلف سایت دیگه ضرورت پیدا دارین، یعنی ما بخواین نخواین در من تکنولوژی انوالو شده رهیه و بهتره می که شما اینا سپورت کنید. در نظر من شما اگر اینا سپورت کنین، علمینا رفته صبح مو راوها و پلتفرم را برای شما در وسیتر کده مورد تا شما باید منیزی دا آسانی کسته قدمش تا بیت و دا آسانی کسته مو زیاد مشکلات را روبرو نشدیم کنجرسی. دیگه دوستا اگر شما خوشتون درباره آنلاین ارنینگ زیادتر معلومات پیدا کنید، ما هستم شاهد طوفان، در نام چینل ما هست شاهد طوفان. شما باید سابسکرایب کنید و ویدیو رو شیر کنید و مطلب مزید ان شاء الله ما تو هر چقدر معلومات و همو معلومات های امور های که با خودم پرکتیکال کردم و که 100% کار میده و اونا رو ما برایش ان شاء الله پیشروی میرم که شما بتونید زودتر ماهانه کم بیش که پول دادیس بیرین. اگر شما زیاد وقت میدین زیادتر پول دادیس آورده میتونید، اگر کمتر وقت میدین کمتر و این بسیار خوب اپورتونیتی است. چرا که ټیلنت بنی از مو بسیار زیاده و رای ټیلنت از یک مطلب اونا در کدام طریقه استفاده کنه پارتیکولر مو کدام پلتفرم نداره. دن ازو خاطر هر کس مو مثال اردو است نه اپنی مدد آپ بس هر کس مو اپنی مدد آپ کی تحت کسته شکار نکی میتونه مشکلات کو برطرف کنه. خود دوستا برای امروز میقص تا ویدیو دیگه خدا یار نگهدار، ان شاء الله صحیح سلامت خوش باشین و اگر لایک سابسکرایب نکردید شما سلام که سابسکرایب کنید. دیگه هر کس اگر دزی پیغامات ضرورت داره شما این پیغامات دست ما اتون برسونین. دیگه وقتم خوش، خداحافظ.